خب دوستان عزیز، دوستان گرامی، دوستان ارجمند، هر کجا که هستید، امیدوارم در این شنبه در خارج ایران، همین الان به وقت انگلستان تظاهرات گسترده‌ای به وقت لندن در جریان در لندن و چندین شهر اروپایی دیگه. خب من این رو میدونم که در ایران هم دسترسی نیست به اینترنت. بخشی از شهرهای آمریکا هم هنوز صبح، ولی صبح اینجا حدود 12:28 است. حدود کمتر از 2 ساعت دیگه هم در برابر کاخ سفید ایرانی ها قراره جمع بشن. به هر حال من این برنامه رو با دوستان که خواهند آمد گفتگو خواهیم کرد. میدونم اکثرا بیرون هستن، درگیر و در جریان تظاهرات و تجمعات هستن. بعداً فرصت هست اگه مایل بودن ببینن. شما عزیزانم که در اینجا هستین به اطلاع دوستان خواهید رسوند. خب دوستانی در حال آمدن هستن. بانو شهناز دهداری پور تشریف بردن، بامزیرانی، درود به شما. طاهر بانو، درود بر شما. 2347 هانی نور، درود بر شما. اگه درست مونده باشم شهناز دهداری پور، خانم شهناز دهداری پور میگن استکهلم قیامت بود امروز. بله همین انتظارم میره. ممنون امیر که میگن که تصویر و صدا خوب. روزهای بسیار بسیار مهمی رو داریم شاهد هستیم. خب عزیزان، من شروع میکنم. دوستان دیگه خواهند آمد و همونطور که گفتم خدمتون هستن، بیرون هستن در تجمعاتون. علی خامنه‌ای دوباره آمده و همون حرفا و همون حرف کوتاه و همون ترهاتی رو که قبلا میگفتن حالا آغشته به اصطلاح ترس و نگرانی و هراسی که در صحبتاش هست و روانشناسان عزیز بعدها موشکافی خواهند کرد که به چه میزانی وحشت کرده و اینها آمده و بعدش همزمان با تبلیغات خودشون که بله اینها آمریکا مسئولی، آمریکا صهیونیست‌ها آمدن و حتی دستگاه تبلیغاتی خامنه‌ای گفته من تمام افرادی که کشته شدن توسط مزدوران اسرائیل و آمریکا بودن و اصلا مأموران اسرائیل بودن و کسی هم به اینا نگفت که آقا این ترهاتی که دارید میگید، یعنی اسرائیل این همه مأمور از کجا آورده که فرستاده اونجا با این وضعیت و اینها، همه اینا بماند. یعنی این تبلیغات برای چه کسانی هست، برای چه کسانی تحت تاثیر قرار بده؟ اگه این تبلیغات اثری داشت که اینا دیگه نیاز به کشتار نداشتن، یعنی میتونستن یه جمعیت چند میلیونی بیشتر از معترضین رو جمع کنن که دیدیم چه فضاحتی بود. تکنولوژی جدید رو دیگه از امام محمد باقر و امام جعفر صادق و اینا هم هرچی التماس کردن و نماز قفیله و توفیله و همه اینا هم خوندن که به یه جایی برسن آبروداری کنن، اینا نتونستن، دست به دامن هوش مصنوعی شدن برای اینکه جمعیت بیشتری نشون بده. ببینید آمدن و دوباره همون حرفا رو زدن. حالا این در آمریکا و همینطور اسرائیل دست کردن برای حمله نظامی که انجام بدن ندن، قطعا یا هر نوع همراهی با مردم ایران بسیار بسیار مهمه. اما یک نکته رو نباید فراموش کرد. اینجا حتما مشاورانی قاعدتا نه کسانی که واقعا بوی از خاورمیانه و جای دیگه نمیبرن، ولی عنوان میشه مثلا
مسئول بخش خاورمیانه یا مثلا مسئول بخش ایران یا جاهای دیگه‌ای که هست در سابقه داریم دیگه. در کاخ سفید بودن کسانی که واقعا هیچ چیزی نداشتن نسبت به ایران، ولی یک مرتبه میشدن و بعد در شورای امنیت هم رفتن نشستن در دوره اوباما و بقیه امنیت ملی آمریکا و ادوایس میدادن، توصیه میدادن، مشاوره میدادن و همه اینا رو دیدیم که الان دیگه امیدوارم از این افراد خبری نباشه اونطور و حتما بشناسن ایرانو و تصویر روشن داشته باشه. کاخ سفید و همینطور اسرائیل که میدونن و قطعا هم دارن. بنابراین این حرفایی رو که میزنن در تهران، خامنه‌ای، دستگاه تبلیغاتی، پادوهای دیگه، همه اینا ارزش چندانی نه. حالا اون نکته رو که میگم باید دونسته بشه همه جا و قطعا کاخ سفید و برای جا هم میدونن که این بار به قول ما بختیاریه دک دک آخره. سرکار خانم شهناز دلداری پور فکر می‌کنم اگه بختیاری هستن یا فرق میکنه هموطن هستم، یعنی نبرد آخره در واقع. میگن بچه‌ها در تهران و جای دیگه این آخرین نبرده پهلوی برمیگرد. به هر حال یک ملتی آمده به سطوح آمده، چند و چندین با خیزش برده که بیاد خودشو نجات بده. یک سری کسانی که آمدن ایران رو عملا به شکل اشغالگران اداره کردن، این ملت رو به رگبار رو بستن و کشتن. نگاه ندا آقا سلطان هنوز به سقف ایران خیره است و بعد همه با اینا سازش کردن، بدبستون کردن، هندونه زیر بغل آخونده گذاشتن. به اینا نمیشه دست زد، کارشون نمیشه کرد. خاورمیانه رو با آتش میکشم از این مزخرفاتی که گفتن و اروپایی ها بیشتر بابش کردن. اون برای قضیه ملت خب یه آگاهی رسید دیگه. آقا جان اینا به قول ما بختیاره بازی مثال داره، میگه هر که از زبون بابایی میگه به کس و کاری مثاله که هر که منتظر منونه بره شیشه کنه بیوه نمونه. اگه کسی منتظره که من مثلا براش کاری بکنم، مثلا صاحب همسر و اونو زندگی بشه، بهتر زودتر بره شوهر کنه که دیگه خونه نمونه. مردم ایران اینو متوجه شدن که حالا بیان همراهی کنن نکنن، بسیار خوش آمدن، بسیار لازمه، بسیار مفیده، ولی دیگه این دفعه آخره. ما میخواییم مملکت در زیر دست و پای این آخوندهای دزد و جنایتکار رو همه اینا بیرون بکشیم. یک انسانیم که چهره شناخته شده است، میراثدار یکی از دو نهاد اصلی تاریخ ایران هست، آمده وسط گفته در این دوره گذار من اون چی که از دستم برمیاد انجام میدم تا برسیم به یه سال امن، کشور از دست و پای زیر دست و پای این آخوندا بیرون بیاد. اون موقع شما هر نظامی رو خواستین انتخاب کنید. حالا اون آخوند جلنبر جنایتکار دیگه چه بگیم؟ خامنه ای در داخل آرتوپورت و اینها که خیلی مثلا پیام میدن به ترامپ و بقیه که ما قرار بود 800 900 نفر اعدام کنیم، اعدام نکردیم. ببین چقدر خوب شدیم. اون حرفا رو میزنه. جغله های صادراتیش هم شروع کردن به فعالیت. جغل سن نداره، نرینه مادینه هم نداره. یک لغت بیشتر در بختیاری استفاده میشه، جای دیگه هم بعدها استفاده شده. جغله یک آدم ولنگار نون به نرخ روز مزخرفگوی تو همه کاری بی خودی دخالت کردنه. هر کی دهش سن رو بیشتر تو کفش میذاره مثلا نوکری اونو میکنه. از اینا جمهوری اسلامی زیاد داره، از اینا زیاد داره. از اون
آخونده که حالا هابرماس خان گرفته تا یک سری دیگه از اینا اعضای پیشین کنفدراسیون و فیلسوفک های صادراتی و وزیرک صادراتی و مسعود میرزای صادراتی و بقیه اینا شروع که مزخرف بودن. اما راجب این که شاهزاده رضا پهلوی این است آن است این نیست اون است، این را باید بره اون نره این یکی فلان، مسئله شما اگر ایرانه من وارد اینا نمیشه، نمیخوام حالا زیاد به اینا بپردازیم. از مجموعه اینا میخوام این نتیجه رو بگیرم که این آشفته حالی علی خامنه‌ای و این فعال چه اینا بیشتر فعال میشه و بیشتر به این ترهات منتشر میکنن، بیشتر آدم متوجه میشه که وضعیت حکومت چقدر وخیمه. این دکه آخره، مردم اومدن گفتم اسرائیل آمریکا همراهی بکنن نکنن، مردم آمدن در خیابون که این حکومت رو تمامش کنن. یه سری فرصت طلب هم این وسط هستن که فوری دوباره زمینه رو از اون جیغ بنفش گرفته تا بقیه بدون برم فاند تازه‌ای بگیرن و اون شبه بازجوی که از هویدا بازجویی کرد و به نحوی و بازجویی که چه ارز کنم بددهنی کردن و اینها، من اسم اینها رو نمیبرم که باعث شهرتشون میشه. اینا همینا رو میخوان که ببینید چقدر ما مهم هستیم به اونایی که فاند به اینا میدن که البته الان قطع شده بعضا. اینا هم که از فرصت دارن استفاده میکنن. در کجا سازمان ملل و این ور اون ورای سازمان ملل، سازمان بی‌بو و خاصیتی که فقط نهایتا ابراز نگرانی میکنه. یعنی باز دوباره دو جبهه، یک جبهه به اصطلاح همین جغله هایی که هی بیان کارشکنی، یه جبهه دیگه ای هم که جغله هایی که جمهوری اسلامی صادر کرده و از اونها رهبران پلاستیکی و اپوزیسیون کنترل شده بسازه و سازمان های اطلاعاتی این هم کمک کردن، ویتامین رسانی کردن با فاندهای چند میلیون دلاری. اینا هیچ کدوم نجات دهنده جمهوری اسلامی نمیتونه باشه. خب مگه خاموش شد؟ همین فردا آقای ترامپ بیاد بگه که نگفته و بعیده که بیاد بگه، ولی اومده به ما گفته آقا ما نه اصلا با جمهوری اسلامی خیلی هم رفیق هستیم. آیا قضایه تموم شده؟ آیا خاورمیانه امن شد؟ آیا جمهوری اسلامی به راه راست خواهد آمد و بعد حقوق مردم رو رعایت خواهد کرد؟ دست از تولید موشک های دوربرد و رفتن با برنامه اتمی بر خواهد داشت و اینها خواهد شد؟ خب خیر، خیر، هرگز در این دولت های اخیر آمریکا هیچ کدومشون به خاطر نقض حقوق بشر در ایران صداشون رو بلند نکردن. من قرایی زدن از طریق وزارت خارجه و جای دیگه. از بابت به اصطلاح سیاست موشکی و اتمی گرفتار بودن که آمدن مسائلشون مشترک شد با مسائل ایران. خب اینا بین که نرفته و نخواهد رفت که. به همین روشنی، به همین روشنی. بنابراین این همراهی ناچار هستن. حالا اگر همراهی هم نکردن، باز میگم تاکید میکنم مردم ایران در پی این هستن که سرنوشت کشورشون رو خودشون در دست بگیرن، نظامی رو که میخوان انتخاب کنن، در خیابون ها گفتن، شعار دادن و بعد صندوق های رای، انتخابات ساعت چی که هست، من بحث بعدی رو نمی کنم. این شرح نفس این ترهاتی رو هم که دستگاه های تبلیغاتی حامی جمهوری اسلامی سعی کرده میخکوب کنه در عرصه سیاسی ایران و خاورمیانه، اگر اینها برن
خاورمیانه دچار آشوب خواهد شد، خاورمیانه این خواهد شد، اون خواهد شد، این مزخرفاتش که جلو صحنه گاهی گفته میشه، حتی از زبون کسانی که سابقه دیپلماتیک در بسیار سیاسی طولانی دارن. دو تخم دو زرده کردن که مثلا ایران به اصطلاح یک پارچگیش وابسته به ایناست و اگه برن مثلا همین الان خاورمیانه دست اینا آسایش نداره، رفتن اینها باعث آسایش خواهد شد. آمده هی متوسل به صدر اسلام شده. آقا صدر اسلام 1400 سال پیش به خود اون کشور به زادگاه اسلام الان چه وضعی داره، چه کار دارن میکنن، میخوان به کجا برسن؟ ما ایرانی ها رو این تحذرات روح خمینی و دارالدسته جیمی کارتر و بقیه و اینها دنبال کمربند سبز دور کمونیسم و نمیدونم تنبان مرز پسته ای اسلام میانه رو اینها خب به وجود آوردن که چی؟ و بعد با یاری تار و تنبک حزب توده و فدایی و مجاهد و جبهه ملی و روزنامه‌نگار و شاعر و فلان و فلان و فلان اینا بادا بادا مبارک بادا انقلاب شکوهمند اسلامی. نتیجهش نتیجهش بنابراین 47 سال درگیر همین مزخرفات و ترهاتی که در حد ترهات نمونده، تبدیل به تناب شده، تبدیل به گلوله شده و جانها گرفته، جانهای بسیار گرفته، هزاران هزار، ده ها هزار، چند صد هزار در جنگ ایران عراق. ما چه جنگی 8 ساله با عراق داشتیم سر موضوع رودخانه مرزی که کار 2 روز مذاکره است، حتی کار 1 روز چند ساعت مذاکره است. خواستن چنین کنن، به خاک سیاه بشونه ایران رو که نشوندن. نتیجه حرف و سخن این که اراده و همبستگی ملی مردم ایران گام‌های مؤثری رو تا به حال برداشته برای سرنگون کردن این حکومت. این چنین استوار پس نخواهد نشست. استوارتر از پیش گام‌های تازه‌ای برخواهد داشت برای سرنگونی این حکومت. چه دیگران یاری و همراهی کنند که بسیار مؤثر خواهد بود، چه نکنند. این حکومت در حال صعود، در حال سرنگونی است. اخبار و شایعات مختلف و فضای اولیه سیاسی که چه تصمیماتی در واشنگتن و جای دیگه گرفته شده، اینها کفهای نخستین هستن که واقعیت‌های پشت قضیه رو میپوشون. هیچ روشن نیست، هیچ روشن نیست که تصمیم نهایی همه دولت‌هایی که قصد همراهی با ایران رو رسما اعلام کردن یا تلویحاً اعلام کردن کی به عمل تبدیل خواهد شد. فضای واشنگتن این چنینه، این چنین هست و خاورمیانه، نه تنها مردم ایران، خاورمیانه منتظر اقداماتی است که نقطه عطفی بشه برای آینده‌ای روشن و برخوردار از امنیت. و این نخواهد شد، نخواهد شد و نخواهد شد مگر اینکه این حکومت برچیده بشه. بی تردید، بی تردید. من در خدمت شما هستم عزیزان.
تمرکز ایشون در رو صحبتایی که میکنن راجع به آینده هم لابد لازم هست که بدونیم داریم به کجا میریم. بله. من نمیدونم کدوم بخش از صحبتاشون میفهمی امیر جان، به هر حال میتونید از این وضعیت پیشکار 67 از این وضعیت بدتر در ایران نمیتوان پیدا کرد. جاوید ایران زمین زنده باد آزادی. کاملا درست میفهم. هی میگن از این بدتر میشه. ابدا اینطور نیست. بابک آرام بابک جان همه حرف میزن میگم، ولی مردم ایران دارن عمل میکنن. بابک جان مردم ایران دارن عمل میکنن. بابک میگه ما به یک سلمان رشدی این وسط به سلمان رشدی نیاز داریم چیکار کنیم بابک؟ بسیار ما پیش از سلمان رشدی احمد کسروی متفکر اندیشمند خودمون رو داشتیم. این داستان سلمان رشدی من فکر می‌کنم ناشر کتاب یه پول کف دست دار و دسته خمینی گذاشت که یه همچه حرفی از دهن خمینی منتشر کنن که میلیون ها میلیون فروش رفت کتابه. کنون کتاب عجیب غریبی هم نیست. از کنم خدمتتون به هر حال خب این چرا اصلا بالا پایین نمیشه میبخشید. آها شد. خب امروز در تورنتو هم میرویم تا صدا کنیم پهلوی برمیگرده. رویا حجت نوشتن. چرا اینترنت رو قطع کردن اگر خودشان نکشتن؟ بعدم با مسلمه که کشتن. مسلمه که کشتن. رویا بانوی گرم ولی باید منتظر آمار دقیق تریم. خب خانم دهداری پور که قبلا نوشتن بله. خسته نباشید. برای من نوشتن طاهر مامی سپاس از شما. به من اجازه مرخصی میدید من از خدمتتون مرخص شم و بر خرمن صد زاهد عاقل زند آتش آن داغ که ما بر دل این دیوانه نهاد. این رو شهرام ناظری هم خوند. بله سینا جان بعدا در این زمینه ها حالا اگر لازم شد چه بعدها حتما به این موضوعات کنیم پرداخت در صورت لزوم. این که الان مسئله خیلی مهمتری هست در ارتباط با ایران و اینها هر ثانیه و هر لحظهش مهم هست. خب با درود به شما عزیز همه عزیزان من از سوید هستم از صدا تصویری. مرسی عمل ممنون همه جان. خب بعد دوستان ما مخلصیم. من مرخص میشم از حضورتون. این کانال رو این برنامه رو برای دوستای دیگه تونم بفرستید که بعدا موقعی که خونه هستن ببینن از نظراتشون آگاه بشیم. عزیزانی هم که سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدید همراه بشیم با هم. سپاس بسیار. به امید فردای بهتر خواهد آمد. ببینید اصلا تردیدی نباید داشت. آینده از آن مردم ایران هست و خواست مردم ایران اکثریت مردم ایران در کرسی خواهد نشست. بی‌تردید.